سلام. تو زندگی هر کسی رنج وجود داره. حقیقت رنج چیه و چه زمانی رنج‌های ما تموم میشن؟ تو زندگی همه ما دو دسته رنج وجود داره. دسته اول رنج‌هایی هستن که خودمون به وجود میاریم و از روی غرور، باور، تعصب و ناآگاهی خودمون و کسایی که دوستشون داریم رو عذاب میدیم. برای اینکه فکر میکنیم کاری که داریم انجام میدیم درسته و با اینکه همیشه هم جواب منفی میگیریم ولی همچنان مقاومت میکنیم و اصرار داریم که اون رفتار رو تکرار بکنیم. چراش هم نمیدونیم. این رنج ها اصلا خوب نیستن و باید از بین برن. ولی رنج دسته دوم رنج هایی هستند که از طرف زندگی به ما داده میشن و برای هر کسی متفاوته. این دسته از رنج ها انسانساز و معنویه و باعث پرورش ما میشن. حالا چطوری این رنج ها باعث پرورشمون میشن؟ همه ما اتفاقات خوب و ناراحت کننده ای رو تو زندگیمون تجربه کردیم، ولی اگه دقت کنین میبینین اون حوادث سختی که روزهای سخت و دردناکی رو برامون ساختن بیشتر به رشدمون کمک کردن. ما به این تجربه های سخت و چالش برانگیز زندگی بیشتر نیاز داریم. چرا؟ چون سختی ها و رنج ها تنها معلم های معنوی در جهان هستن که ما رو وادار به فکر کردن میکنن. موضوع دیگه اینه که وقتی که اتفاقی برامون میفته ما انتظار داریم اونطوری که ما میخوایم همه چیز پیش بره. به همین خاطر میجنگیم، پافشاری میکنیم و فکر میکنیم که خیر ما در اونی هست که ما تصور میکنیم، در صورتی که اصلا اینطوری نیست. پشت پرده حوادثی که برای ما اتفاق میفتن رازهای زیادی وجود داره که اگه ما با هوش و آگاهی درونیمون بهشون نگاه بکنیم دست از مقاومت میکشیم و هر اتفاقی رو میپذیریم و بعد از اون دلیل اصلی پیدایش اون اتفاق رو متوجه میشیم. گفت لیلی را خلیفه کان تویی که از تو مجنون شد پریشان و قوی، از دگر خوبان تو افزون نیستی. گفت خاموش چون تو مجنون نیستی. هر که بیدار است او در خوابتر، هست بیداریش از خوابش بتر. چون به حق بیدار نبود جان ما، هست بیداری چو در بندان ما. جان همه روز از لگد کوب خیال، و از زیان و سود و از خوف زوال. نی صفا میماندش نی لطف و فر، نی به سوی آسمان راه سفر. خفته آن باشد که او از هر خیال، دارد امید و کند با او مقال. دیو را چون حور بیند او به خواب، پس ز شهوت ریزد او با دیو آب. چون که تخم نسل را در شوره ریخت، او به خویش آمد خیال از وی گریخت. ضعف سر بیند از آن و تن پلید، آه از آن نقش پدید ناپدید. مرغ بر بالا و زیر آن سایه اش، می دود بر خاک پران مرغ وش. ابلهی صیاد آن سایه شود، می دود چندان که بی مایه شود. بی خبر کان عکس آن مرغ هواست، بی خبر که اصل آن سایه کجاست. تیر اندازد به سوی سایه او، ترکشش خالی شود از جستجو. ترکش عمرش تهی شد عمر رفت، از دویدن در شکار سایه تفت. سایه یزدان چو باشد دایه اش، وارهاند از خیال و سایه اش. سایه یزدان بود بنده خدا، مرده او زین عالم و زنده خدا. دامن او گیر زودتر بیگمان، تا رهی در دامن آخر زمان. اینجا مولانا داستان لیلی و مجنون رو میاد مثال میزنه که زمانی که مجنون از عشق لیلی شهره شهر شده بود، خلیفه اونجا خیلی مایل بود که لیلی رو ببینه، یعنی معشوق مجنون رو. و وقتی که لیلی رو آوردن خلیفه گفت کان تویی که از تو مجنون شد پریشان و قوی، از دگر خوبان تو افزون نیستی. گفته ای بابا لیلی لیلی که میگن تویی، تو که خیلی معمولی هستی و زیبایی خاصی نداری، چطور مجنون اینجور شیدای تو شده، قوی شده در عشق تو؟ قوی از اغوا میاد، یعنی اینجور مجنون رو گمراه و دچار وسوسه کردی.
چون انتظار یک زن زیبا و افسونگر رو داشت و چون از نظر خلیفه مبنای عاشق شدن برای یک مرد زیبایی و صورت و بیرون یک زن بود، متعجب شد. لیلی هم جواب میده که تو ساکت باش، صحبت نکن، چون تو مجنون نیستی و با چشم عاشقی مثل مجنون باید من دیده بشم و تو نمیتونی زیبایی های من رو ببینی. یعنی خلیفه تو خواب فکر بود و نمیتونست حقیقت عشق لیلی رو بفهمه، چون اصلا یه طور دیگه داشت نگاه میکرد. مثل زندگی همه ما که چنان غرق وضعیت‌های سطحی زندگی و رنج‌ها و مشکلات بیرون هستیم که غافل از شناخت درونمون شدیم و هر کی که بیشتر حواسش به منش و ایگوش و زندگی زمینیش باشه عمیق‌تر خوابیده و برعکس کسی که به این چیزا دلخوش و وابسته نباشه بیدارتر و آگاهتره. اونطوری که ما به زندگی نگاه میکنیم شاید واقعا درست نیست و این نگاه ما به هر اتفاقی باید تغییر کنه. همین الان به یکی از خاطرات سختی که تو گذشته براتون پیش اومد فکر کنین. خودتون رو با الان و امروزی که دارین به حرفای من گوش میدین مقایسه کنین. ناخودآگاه یه حس قوی تر شدن، بزرگتر شدن، رشد کردن و پیشرفت کردن بهتون دست میده که خودتون هم باور دارین که بدون اون اتفاق هرگز به این درکی که الان دارین نمیتونستین برسین. این اتفاقات باعث جهش معنوی ما میشن و ما رو هدایت میکنن که راحتتر و عمیقتر به درونمون بریم. زمانی که آرزوهاتون خراب میشن، پیشبینیهاتون درست از آب در نمیاد، ورشکسته میشین، زندگی مشترکتون به بنبست میخوره، عزیزی رو از دست میدین یا بیمار میشین، افسرده میشین و به هم میریزین. ولی این افسردگی و به هم ریختگی و رنج برای پیدا کردن هویت فکری ما لازمن. بذارین براتون یه مثال ساده بزنم. وقتی که انگشتتون رو به سمت آتیش نزدیک میکنین، حرارت و گرما رو احساس میکنین و هرچی هم که بیشتر به آتیش نزدیک بشین، مغز به شما هشدار میده که دستتون رو عقب بکشین وگرنه میسوزین. سلولهای عصبی ما گرما یا داغی رو میفهمن و با آگاه کردن ما از جسم ما محافظت میکنن. ولی رنج کشیدن برای آگاهی درونی و معنوی ما هستن و باعث به وجود اومدن سوالات مهمی میشن. سوالایی مثل من کی هستم؟ چرا دارم رنج میکشم؟ چرا شاد نیستم؟ که این رنج تموم میشه؟ و چرا این رنج ها تو زندگی من وجود داره؟ ما برای خارج شدن از همون افسردگی و ناراحتی و رنج که متعاقب اون اتفاقات بد به سمت ما میان، مثل ورشکستگی، مثل به بنبست رسیدن تو زندگی مشترک، مثل بیماری، از دست دادن عزیز، اختلاف پیدا کردن با افراد خانواده، نارو خوردن از یک دوست نزدیک و غیره، نگاه و توجهمون به سمت خودمون برمیگرده و به ناچار خودمون دنبال راه در رو میگردیم و میخوایم که به هر شکلی که شده از این حالت افسردگی و جنگ افکار بیرون بیایم. راه خروج از اون شرایط و سختی ها در واقع ورود به درون خودمونه و پیدا کردن اون فضای معنویه. تکنیک مدیتیشن یا همون آرامسازی فکر خیلی سریعتر به شما کمک میکنه که این فضای معنوی درونتون رو پیدا کنین. ولی اگه فقط بخواین در بیرون و در سطح وضعیت‌های زندگی بمونین و تمام توجهتون رو تو فضای بیرون نگه داشته باشین، از درونتون و از حقیقت اصلیتون دور میشین و دیگه پیدا کردن این فضای عمیق معنوی براتون سخت‌تر میشه. وقتی که احساس گناه میکنی، احساس شرم و رنجش میکنی، احساس شکستن و تنهایی کامل میکنی، تمام وجودتو غرق در رنج میشه. اگرچه از لحاظ روانی و عاطفی و تجربی خیلی سخته، ولی این تو هستی که میتونی بهترین استفاده رو از همین شرایط ببری. زمانی که به اندازه کافی تو زندگیت رنج کشیده باشی و حوادث مختلف و تلخی رو تجربه کرده باشی و به درونت رجوع کنی،
حتما به خودت میگی دیگه بسه. این رنج ها باید تموم بشن و من دیگه نمیخوام این همه ناراحت و افسرده بمونم. پس دیگه با احساسات منفیت نجنگ و سعی کن در برابرشون تسلیم بشی و هی چرا نکنی و نگی چرا این اتفاق برای من افتاد، چرا اون آدم این بدی رو در حق من کرد، چرا باید ورشکسته می شدم، چرا باید عزیزم رو از دست می دادم، چرا باید مریض می شدم. تو این شرایط با اینکه تو سرت یه طوفانیه، سعی کن فقط اون احساسات رو، اون حال بد و خشم و ترس رو، نگرانی ها و رنجشت رو مثل یک فیلم فقط نگاه بکنی و همه زوایای زندگیت رو تماشا بکنی. وقتی که به تمامی اون احساسات و افکارت تماشا بکنی، طولی نمیکشه که همون موقع مهمترین سوال زندگیت رو از خودت میپرسی که این وقایع سخت و تلخ چه پیامی رو میخوان به من بدن. ناگهان آگاهی و هوش تو ظاهر میشه بدون اینکه خودت بدونی و بخوای و زمانش رو تعیین کرده باشی. آروم آروم متوجه میشی که در حال تجربه کردن و درس گرفتن از اون مسئله‌ای که در ظاهر داره له و لوردت میکنه هستی. زمانی که اجازه بدی تمامی احساساتت بیان، خودشون رو بیان کنن و توسط تو تجربه بشن و برن. وقتی آگاهی درونی تو با تسلیم تو ظاهر میشن، ناگهان تمام رنج و اضطراب و کشمکش و ناتوانی های تو مثل یه صخره بلند و تنومند فرو میریزن و ناپدید میشن و تو پیام اصلی زندگی رو میفهمی. به عنوان مثال، همسر تو یه خصوصیت بدی داره، مثلا خسیسه، برای خرج کردن پول وسواس عجیبی داره. وقتی که تو سالها با یک فرد خسیس زندگی میکنی، مسلماً خیلی رنج میکشی، احساس رضایت نمیکنی. وقتی میخوای یه چیزی بخری، مدام احساس گناه میکنی و برای تمام خریدات و مایحتاج زندگی باید جواب پس بدی و شب و روزت به بحث و جدل میگذره. احساس میکنی داری خفه میشی، عصبانی میشی، گریه میکنی و فکر میکنی هیچ کس تو دنیا مثل تو نیست و شرایط تو رو نمیفهمه. ممکنه به دلایل مختلف صلاح ندونی که از اون زندگی بیرون بیای و میای با همسرت در این مورد صحبت میکنی و میخوای به کاراش فکر بکنه و این رفتار رو کنار بذاره. همسر تو هم بهت توضیح میده و دلایل خودشو داره و این رفتار برای او کاملا توجیه شده و منطقیه و دلیلی نمیبینه که بخواد خودش رو عوض بکنه. پس تو همچنان تو همون شرایط باقی میمونی. تو بارها و بارها از خودت سوالات مختلفی میپرسی که چرا همسر من همچین خصوصیتی رو داره؟ چرا نمیخواد متوجه اشتباهش بشه؟ اگه هیچ وقت تغییر نکنه من چیکار باید بکنم؟ تا کی باید به این وضعیت ادامه بدم؟ ممکنه در این مورد با دوستی، فامیلی یا آشنایی درد و دل بکنی ولی هیچی عوض نمیشه و تو همچنان داخل اون وضعیت دردناک قرار داری. وقتی که زمان میگذره و جنگیدن و بحث کردن و توضیح دادن شما به همسرتون هیچ نتیجه‌ای نداره، به ناچار از جنگیدن دست میکشی و متوقف میشی. میای مسیر تلاشت رو عوض میکنی، یعنی نگاه رو از همسرت میگیری و میاری به سمت خودت. از زمانی که میای و از یک زاویه بالاتر کل زندگیت رو نگاه میکنی، ناگهان هوش و آگاهی تو شروع به کار میکنه و بهت الهام میشه که خودت چی کار میتونی برای خودت بکنی. اون که عوض نمیشه، ولی تو چی؟ پس آگاهی تو بهت کمک میکنه که روی خودت کنکاش بکنی و در خودت استعداد و یه توانایی خاصی رو پیدا بکنی و اگر هم نتونستی که چیز خاصی رو در خودت پیدا بکنی، باز هم بلافاصله راه حل دیگه پیدا میکنی که به چه کاری علاقه داری و بعد بری دنبال اون کار و اون کار رو یاد بگیری تا بتونی خودت پول در بیاری. پس پیام از اون اتفاق اینه که خودت
پول در بیاری و اون وقته که مشکلی که داری عمقش برای تو کم و کمتر میشه و دیگه مثل سابق اون حجم درد و جدی بودن رو نداره. اونجاست که از اون حالت رنج، سرخوردگی، احساس گناه و درموندگی رها میشی و بعد از مدت زمانی وقتی که خودت رو پیدا کردی، استعداد خودت رو پیدا کردی و قوی شدی، میبینی که من میتونم کار بکنم و پول در بیارم و به راحتی پولم رو خرج بکنم. حتی میتونم به همسرمم درست خرج کردن پول رو یاد بدم. اون زمانی که متوجه میشی که همه اون سختی ها و رنج هایی که تا به اون لحظه کشیدی تا به اون نقطه برسی همه رو مدیون بی‌توجهی های همسرت و خساست های اون هستی. کسی که به اندازه کافی اعتماد به نفس داشته باشه میتونه راه حل خیلی از مسائل رو در درون خودش پیدا بکنه. ولی دیگری که اعتماد به نفس پایین تری داره، خاطرات مسموم بیشتری از زندگی و از دیگران داره یا توجه خودش رو بیش از اندازه به محیط بیرون داده و از خودش دور شده، مسلماً توی ترس‌ها و رنج‌هاش باقی میمونه و نمیتونه به همین راحتی به درون خودش بره و راه حل مناسبی پیدا بکنه. اینجاست که یک روانکاو یا یک روانشناس ماهر و با تجربه میتونه بهترین کمک رو بهش بکنه. چون روانشناس تو اون وضعیت و تو اون مشکل قرار نداره و اون روانشناس با توجه به توضیحاتی که اون فرد بهش میده بهتر میتونه زندگی اون فرد رو از زوایای مختلف بررسی بکنه و راهکار خوبی رو به اون طرف نشون بده. در صورتی که میدونین هیچ روانشناسی نمیاد معجزه بکنه یا مهرهای اصلی زندگی طرف رو جابجا بکنه، نه، ولی میتونه ضمیر خودآگاه یا ناخودآگاه اون طرف رو به بهترین حالت بررسی بکنه و بهترین راهکار رو نشون بده. درس مولانا هم همینه، میگه مرغ بر بالا و زیر آن سایه اش، میدود بر خاک پران مرغ وش، ابلهی صیاد آن سایه شود، میدود چندان که بی مایه شود، بی خبر کان عکس آن مرغ هواست، بی خبر که اصل آن سایه کجاست. میگه صیاد کل عمرش با تفنگ دنبال سایه یه پرنده میدوه که خود اون پرنده در اصل تو آسمونه و داره پرواز میکنه، ولی صیاد چون احمقه و نمیفهمه تمام تیراش رو هم اومده هدر داده، زمان و عمرش رو هم اومده تلف کرده تا سایه اون مرغ رو شکار بکنه، ولی اون از حقیقت به دوره. دقیقاً حکایت زندگی انسان هاست که از هر اتفاقی دقیقاً تمام چیزهایی رو که اصلا واقعیت نداره میان میبینن و به جای اینکه برن و به درونشون رجوع بکنن و سوال بپرسن که پیامی که این حادثه میخواد به من بده چیه؟ آیا واقعاً من دارم به اون چیزهای درستش فکر میکنم؟ شاید قراره از لحاظ معنوی کامل تر بشم. سایه یزدان چو باید دایه اش، وارهاند از خیال و سایه اش. به جای اینکه فقط غصه بخوری و الکی رنج بکشی، ظاهر اون اتفاق رو نبین، عمیق‌تر بیا بهش نگاه کن و از هر اتفاقی که برات میفته اون مربی بزرگ یعنی خدا رو در نظرت بیار و سعی کن که حکمت و پیامی که اون میخواد تو اون اتفاق پیدا بکنی رو ببینی و متوجه باش و بدون که یه چیزی قراره به تو اضافه بشه و با این تفکر تو سریعتر و راحتتر میتونی به اون پیامی که اون اتفاق میخواد بهت بده برسی. عزیزانم ممنونم از توجهتون و اوقات خوشی رو براتون آرزو دارم و تا هفته دیگه همتون رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.